سلام، وقتتون بخیر. اومدم روی یه اکانت خوششانس، اکانت خودم کریت اوپنینگ کنم روی گردونه یوزی. البته که یوزی رو در آوردیم، یعنی خیالم راحته. فقط دیگه بیشتر برای نیدش و این دم و دستگاهش 2-3 تا 10 تایی بزنیم که ببینیم نیدو میده یا نه، که بعد بده دیگه درش میاریم. و اینکه حالا غیر از اون یه سری 10 تا یوسی بزنیم، روزانه هامونو بریم امتحان کنیم. 3000 تا یوسی هم تقریبا شارژ کردم، خیلی دیگه برای من زیاده تقریبا. اول بریم روی گردونه چیز ببینیم چیا رو نزدیم امروز. یه چک کنم من. 10 تا یوسی اول اینو بزنیم، همینجوری داریم میزنیم دیگه. اینو بزنیم، چیز خاصی نمیدن نه. نمیخوام 10 تا حروم کنم. راست بریم سر گردونه یوزی. این هم از گردونه یوزی که 39 تا زدم. 2 تا به من از این جمای متیکشو داده و اینکه 10 تا هم از این ریزا. خب اول یه دونه همینجوری دستکنی بزنیم. اینم به عشق پابجی که امروز به من جمع متیک داد که دیدید احتمال تو ویدیو قبل. اینو همینجوری میزنیم به امید خدا یه اسپرد بد نیست. چون میگم بچه نگاه کنید، من ای دبل من نظر شما چیه؟ من ای دبل رو میکیس کنم اول گان ها. یوزی البته کیل مسی این به درد نمیخوره. من هم دارم M4 که مکس کردم. من الان نمیدونم این ای دبل رو چیز کنم، کیل مسیج کنم یا یه راست برم برای یوزی. ببینیم پابجی ما راه میاد به ما متریال بده. این خیلی خوب میشه دیگه خدایی. بعد اینکه من شانس اکانتم خوبه، واقعا خیلی خوبه. و اینکه این لباسم که پوشیدم انقدر اینو من دوست دارم، خودم برای خودم هدیه گرفته بودم، انقدر اینو دوست دارم. بعد اینکه اصلا لباس شانسیه برای من دیگه، اینو واسه همین اینو پوشیدم. امروز بریم پابجی چیکار میکنه دیگه. امروز 5 صبح من این جمو کشیدم بیرون. خب یه دونه اینجا 5 تا یوسی داریم، همینجوری بزنیم اینا رو. چی داره؟ هیچ خاصی نمیده. بعد خب من این مپه نمیدونم چیه واقعا، روی میذارم. قبلا چیز خوبی بود به من، چیز خوبی داده، بک رو داده. راستی نشونتون بدم چیارو من گرفتم. بریم ببینیم من چیارو گرفتم. آها اینو کالکت کنیم. بنوزم خیلی عالی، خیلی هم عالی. نگاه کنید ببین من اینجا 2 تا جم دارم، میتونم من یوزی رو بگیرم، کاری به این ندارم. فعلا نگرفتم. بک رو گرفتم. بعد دیگه 15 تا از اینا میخواد که چیز ریزا خورده ها میخواد که نید و مولوتوف رو بگیرم. حالا هر کدومو چیز خاصی نیست که اینو گرفتم من. چیزی اونطوری اون نداده. 10 تا یوسی روزانه گرفتیم دیگه، توقع نمی‌کنم زیاد بشه. خب آقا 3 تا اسکیپ بزنیم پشت سر هم. اینم به عشق خودم، اینا به عشق شما که دارید نگاه میکنید. اینم به عشق محمد، خودش میدونه کدوم محمد. چیز خاصی نداره، داره باشم لج میکنه. پابجی راست نزن ماما پابجی. اینو یه معمولی میزنیم. پابجی دارم هزینه میکنم. پابجی کسی پیش بگید. من اکانتم خوبه. اینم میزنم سلامتی همه دیگه. ایشالله که یه 10 تایی بزنیم. ای خدا، ای یالاندونی بده دیگه. اینم میزنم به عشق شما دیگه بچه‌ها. اینو میزنم به عشق شما، امیدوارم که حال بده به ما. مینی متریال با پابجی ما بودجه نداریم موقع. مپو عوض کنیم، این سانوکش کنیم. الان تونتون میزنه بابا، بده دیگه. چی از جنو ما میخوای پابجی؟ اذیت میکنه. من لباس شانس پوشیدم پابجی، بعد من ایست خوب بدی. یه دونه تکی میزنم.
عشق محمدو. آقا من زیاد ندارم یوسی ها. این هم میزنم به سلامتی خودمون انشالله که بکشیم بیرون. بذار من عوض کنم و انسان ها که دیگه اوکی. ام4 یخی اما ویکتور نکنم. بذار با هم بزنیم برش کنیم. با استرس دارم بده دیگه خدای پاپچی. 21 هیچی نمیتونم بگیرم من. یعنی واقعا 21 مولوتوف میتونم بگیرم. حداقل یه مولوتوف به ما بده بچه بریم دیگه. واه این نفس عمیق بکشیم. وای فکر داره که بریم بچه ها ببینیم. Let's go. پاپچی حال بده من. چیکار کنم؟ پاپچی چرا دارم با من لج میکنه؟ به خدا آقا لج کرده دیگه. یه 10 تایی بزنیم. چیکار کنیم؟ یه تکی میزنیم. بده پاپچی بابا. طلب پاپچی. یه دونه اسکیپ هم میزنیم به عشق شما. آقا یه 10 تایی میزنم. خدایا دیگه به عشق خودت دیگه. خدا اینو میزنم به عشق خدا. این چیه یا ابوالفضل 540 تا بزنیم دیگه آخریه دیگه. واقعا چیزی داد نه یا ابوالفضل. آقا بیخیال هزینه کردیم 2700 تا زدم. چرا داره لاس میزنم؟ نداد. ای خدا. خب بریم بچه ها بریم که کالکت کنیم. خبری نشد. پاپچی هم با ما راه نیومد بچه. یوزی رو کالکت کنیم. بنازم میزنیم چند تا کدوم بود اذیت میکنیم بچه رو. میزنیم 20 یوسی. 20 یوسی درست میگم مثلا نمیدونم. اذیت که حالم گرفت واقعا. هزینه کردیم بابا. بابچی با ما راه بیاد دیگه بچه. نمیدونم اولش با ما خوب بود بعدش که دیگه خراب کرد کارو واقعا. بعد رو 23 تا اینا اضافه کرد به ما. بریم برای من آقا همه میداد چرا با ما لج کرد؟ میدم کشیدیم بیرون. اصلا حالگیری کرد. خیلی حالگیری کرد آقا. نباید میدادیم به این. رو دادم پاپچی. اینا رو من میخوام چی کار کنم پاپچی؟ آقا هیچ کاری هم نمیشه کرد. تو نگاه کن این همه 3000 تا یوسی زدم. من یه 50 تا پر کردم. نیدو به من نداد. این توقعات بیشتر از اون بود. بریم هیچ کاری هم نمیشه که. چند تا متریال داریم هیچی نداریم که. ندارم آقا ندارم. بیا نیدو نگاه کن. مولتوفش هم میگیریم ولی خب نداریم. متریال نداریم. یه متریال هم به من نداد نامرد. یوزی رو میگیریم دستمون. من فکر التیمیت بودم گفتم با این اکانت خوش شانس نامرد. شش نکن من پاپچی دیگه. پاپچی خیلی کارش بد بود. با فیلتر شیکن اومدم بابا. همه راه رو امتحان کردیم. متریال هم ندارم من. ببینم مینی متریال چند تا داریم. 7 تا. بازم نمیکشه. بعد بزنیم برای تک بزنیم. اصلا من یه فکری دیگه میکردم. حالمو گرفت. کی ریکوست میده؟ یه 30 تا سر این بزنیم ببینیم. بیا اینو میگم. چی آخه؟ پاپچی من توقعم بیشتر بود. پاپچی چرا این کارو کردی پاپچی؟ با ما اینکه با ما فرق کنیم. ما دیگه با هم رفیقیم پاپچی. حالگیری کرد بعدم حالگیری کرد. ضد حال زد.
بازم والا خوبه یوزی رو در آوردیم. 70 تا زدم مشتی من دیگه. او 540 تای دیگه نزنم براش، بزنم نمیدونم 540 تا بزنم چند تا میمونه برام؟ 800 تا میمونه. میتونم متریال بزنم آقا. همون مپ خوشگله میذاریم این سری با عمو ویکتور. عمو ویکتور بیا، عمو ویکتور بیا کار جمع کن. عمو ویکتور بعد بیاد کار جمع کنه. بیا عمو ویکتور دارین دان. عمو ویکتور اومد دیگه بچه. عمو ویکتور اومد با یوزی. عمو ویکتور قد شناسه. عمو ویکتور میخواد بیاد دی پی هم بدیم دست. بذار دی پی بدیم دستش. یه 540 تایی میزنیم. دی پی پوزه زمان مغزم واقعا کار نمیکنه. ناراحت شدم. توقعم آها این دی پی نه چیه؟ دی پی بودم بس. بچه من ناراحت شدم. این 540 تایی دیگه میزنیم و دیگه نمیدونم ان شاءالله که بره دیگه. من نمیزنم واقعا دیگه پشیمون شدم برای این چیزا. دی پی رو دیدشو برمی‌داریم. کلاه هم نمیذاریم برای عمو ویکتور. کلاهو برمی‌داریم. چی بذاریم؟ اینا کم بردارم. بیا عمو ویکتور درسون. عمو ویکتور مپو گذاشتم. مپ خوب دیگه. ببین این مپو قبلا برام خوش شانسی آورده. بابا لباس خوب تنمه. بنده خدا لباس عشق تنمه. بریم واقعا من مهیجم. هیجان زدم. واقعا نداریم دیگه خرج کنیم براش دیگه. یه 540 تایی دیگه اینه کم تو کجه. آها یه 540 تایی دیگه بزنیم به عشق همگی. خودت کسایی که دارن ویدیو رو نگاه میکنن. بابا محمدو پاپچی بده بیرون. پاپچی یه چیز خوب بده. یوزی رو داد. وای 3 تا متریال. وای بنازم بابا بنازم. پاپچی کار خودشو کرد. 3 تا متریال کشیدیم بیرون. بنازم دو تا یوزی در آوردیم آقا. دست خوش. خب بابا میگفت خوبم شد بعد نشد دیگه. آره دیگه من میخواستم چیکار کنم. آره دیگه چه بعدی شد. میخواستم اول یوزی رو در بیارم. 2 تا متریال گیرم میومد. اینجوری 3 تا متریال دست خوش. خدای خوش التیمیت رو میداد ولی آقا خودمون بازم قشنگ بود. وای بنازم. 3 تا ارزش داشت این خدایی. 3 تا متریال. میخواستم یه متریال بگیرم تاش دیگه. خیلی عالی. بریم آقا. اما ویکتور دوستت داریم. ویکتور دوست باشه. دم همتون گرم. خدای انرژی هممون کارو ساخت دیگه. بعد بریم برای یوزی دیگه. بسه اما ویکتور دیگه. ما بریم یوزی رو ایتیز کنیم. نه اینفور که هیچی. یوزی رو کیل مسیج کنیم یا چیز ای دبل کیل مسیج کنیم یا یوزی رو بذار بریم ببینیم به چه خبره. یوزی رو الان میتونم من تا لول چند ببرم؟ تا لول 1 میتونیم فقط ببریم. اوضاع خراب. یوزی که در اومده. بعد ای دبل هم میتونم من یه حرکتایی براش بزنم. اول بریم اینجا رو من بگیرم ببینم چند تا اضافه بردیم. چند تا اضافه بردیم دیگه. من آقا دیگه بقیه هم 3 روز مونده دیگه. 10 تایی میزنم بعید بدونم چیزی بده دیگه. ولی بازم دمش گرم. واقعا داشتم فشار میخوردم. میگه هیچی نمیخواست من بده. واقعا فشاری میشدم. اینا رو من میخوام چیکار کنم؟ میخوام مک پگیشم. 10 تا داریم. 2 تا مینی متریال میگیریم. باشن ببینیم. بیایم بیرون ببینیم. 3 تا متریال داریم. ای دبل همینجا الان کیل مسیجش میکنم. وایس ای دبل طلای به قرآن. 10 تا ایناست. چند تا مینیمت داریم؟ مینیمت 9 تا داریم. میریم اینجا هم کدوم بود؟ خودم مغزم نمیکشه. محمد دیدی محمد در آوردم. 126 تا چه خبره آخه؟ اوه یه کار دیگه میتونیم کنیم. یه کار زیبای دیگه. اینو آقا جهنم 10 تا گردونه میتونیم بگیریم. نمیخوام نخواستم آقا بخور تو سرت. هیچی اون نمیدی که. یه مینیمت اینجا میگیریم. بچه ها بریم ای دبل کل مسیج کنیم. یوزی میکنیم بعدا یه فکری به حالمون یوزی میکنیم. ای دبل واقعا واجبه. نظر شما چیه بچه ها؟ نمیدونم مغزم نمیکشه. به نظرتون کار درستی کردیم نکردیم؟ میتونم بعدا این لول 3 کنم یوزر. یعنی یه مت دیگه بگیرم همین الان. یه مت دیگه بگیرم. بیفهم یه خورده فکر کنم من. یه خورده مغزم هوا بکشه.
A few moments later. 1 hour later. Later. 6 hours later. 3 hours later. The next day. Tomorrow. 2,000 years later. 2 hours later. آقا یه خورده فکر و فکر کردم. بعد نظر شما کلا چیه؟ من که دیگه یوزی گفتم حالا ای دبل که تو مچ پدرمون در میاد گیر بیاد. یوزی رو فعلا یه فکری به حالش بکنیم تا خدا بزرگه دیگه. ببینیم چی میشه. میریم برای مت. یه متریال میگیریم 568 تا. نو پرابلم. واقعا اسپلم و پوینت خوب بدم دمش گرم. اینجا چرا اومدم؟ میریم داخل. باز اینجا نمیدونم به قرآن خسته شد. من 3 کا یوسی زدم. من توقع التیمیت داشتم. اکانت خوبیه واقعا. نمیدونم چرا بازی در ورد شاید صبح بهتره. نمیدونم. میریم برای یعنی ری راست رفتیم دیگه. فیکس جان بنازم کاکو بنازم. بچه ها لول 3 کردیم. به زودی هم 4ش میکنیم. بابا بنازم. مثلا 96 تا. فردا هم جمع میکنیم. اینو باز میکنیم. میذاریم اینجا. ببینیم. دست خوش. خیلی مالی. اینو قابم دار. مقابم میذاریم اینجا. ولی باشم لج کرد واقعا دیگه. ای خدا 3 کا یوسی زدیم. 3 کا بیشتر. 3 کا قشنگ فیکس زدم من دیگه. یوزی رو در آوردم با 3 کا. بک بکم قبلا در آورده بودم. این 10 تا یوسی واقعا پربرکته. من تقریبا التیمیت بود واقعا. چون دوباره با یوسی بزنیم دیگه نداره. من دیگه فایده نداره. چیو بزنیم؟ یه یوزی در آوردیم. گلایده رو حداقل میدادیم. من حسابی بنسو نداد. التیمیتو نداد. یه متریال به من نداد. نیدم به زور کشیدم من دیگه. وثیقه گذاشتیم والا مرد بیرون. خلاصه هیچی دیگه. ما رو حمایت کنید بچه‌ها. لایک کنید، سابسکرایب بزنید، دکمه‌شو زنگ بزنم فعال کنید. ان شاءالله این پست‌های قشنگ زیاد بذاریم. و هیچی دیگه. بذار دستم بگیرم. دستم نیست. نه دستم نیست. دستت بود. دستم نیست. ایده بدم کلی مسیج بد نیست ولی یوزی دیگه. اما ویکتور آقا گلایده رو نداد. خدایی بد شد. میریم اینم کل مسیج میکنیم. مرسی که تا اینجا ویدیو من تماشا کردید. دوستتون دارم واقعا. ایشالله که ویدیو قشنگتری براتون میذارم. من دوستتون دارم. بای.